د پښتو د سلورم ټولګي پنځم درس ته ښه راغلاست. به درس پنجم صنف چهارم پښتو خوش آمدید. څنګه یې زما ګران زده کوونکو؟ زه ښه یم، هیله لرم چې تاسو هم ښه یاست. زه علي ستاسو ښوونکی یم او دلته د خوږ پښتو ژبه درس ورکوم. خب عزیزان، امیدوار هستم که درس ها را تعقیب کرده باشین و تمرین داشته باشین. اگر میخواین که زبان پشتو را بسیار خوب بیاموزین، باید کتاب صنف چهارم را که اولین کتاب آموزش پشتو برای دری زبان ها هست به صورت بسیار خوب و قوی یاد بگیرین، چرا که این کتاب پایه هست و اگر شما پایه خود قوی بسازین، بخیر سطح های بالاتر را هم بسیار خوب یاد میگیرین. و اما اگر میخواین کتاب پشتو صنف چهارم را داشته باشین، میتونین از سایت وزارت علوم افغانستان دانلود کنین، اما برای سهولت شما کتاب را در داخل چینل تلگرام پشتو با علی ماندیم که لینکش را هم در دیسکریپشن چینل و هم در دیسکریپشن این ویدیو ماندیم که میتونین هم برای دانلود کتاب و هم برای دریافت آموزش های متفاوت از اینجا و هم برای حمایت از ما وارد چینل تلگرام آموزش پشتو با علی شوید. و اما بدون وقفه بریم به سراغ درس جدیدمان. دریوم لوست، درس سوم. د پښتو ژبه هغه توري چې په دری او عربي ژبو کې نشته. آن حروفی از زبان پشتو که در زبان عربی و دری نیستند. د پښتو ژبه هغه توري، آن حروفی از زبان پشتو، توری حروف، هغه به معنای آن، چی به معنای که، پدری او عربی ژبو که در زبانهای عربی و دری نیستند. این درس مختص حروف خاص هست که قبلا یک ویدیو برش جور کرده بودم، اما این بار هم چون جزو دروس صنف چهارم هست، یک بار دیگر سعی میکنم کاملتر و بهتر براتان تدریس کنم. موخه، هدف این درس چی است؟ د پښتو د تورو د غږونو سم ادا کول او سم لیکل، درست نوشتن و درست خواندن صداهای حروف پشتو. د پښتو د تورو حروف پشتو، غږونو جمع غږ به معنای صدا هست، غږونو صداها، سم ادا کول درست ادا کردن او سم لیکل و درست نوشتن. 4 حرف از این حروف خاص حروف پندکدار هستند که پرحجمتر و ضخیمتر ادا میشن و تلفظ اونها به این نحو است که نوک زبان خود را به سمت کام خود قاد میکنین و این حروف را ادا میکنین. این حروف پندکدار عبارتند از ت، دال، ر، رون. یک بار دیگه میخوانم، بعد از من تکرار کنید. ت، دال، ر، رون. اما 2 حرف دیگه که با هم مخرج هستند، ت و ز هست. ت مانند ها نوشته میشه و بالای خود 3 نقطه داره و ز هم مانند ها نوشته میشه و بالای خود 1 همزه داره. و برای ادا کردن این حروف هم نوک زبان خود را کمی قاد میکنین و پشت لثه های دندان های ثنایا یعنی دندان های پیشین خود میچسبانین، پشت لثه ها نه پشت خود دندان، و به این صورت ادا میکنین. ت، ز. لطفاً بعد از من تکرار کنید. ت، ز، ت، ز. و 2 حرف دیگر هم که باز با هم مخرج هستند، خین و غ هست که این 2 حرف 2 تلفظ دیگر هم دارد، شین و ژ. اما شاید سوالتان باشه که
بهتر است کدام لهجه را استفاده کنیم؟ باید براتون بگویم عزیزان که ما در زبان پشتو 3 لهجه داریم: لهجه مشرقی، مرکزی جنوبی و لهجه مغربی. در لهجه مشرقی ما خین و گ ادا میکنیم مانند خ و یا موگ. در لهجه مغربی ما شین و ژ استفاده میکنیم مانند ش و موژ. و در لهجه مرکزی جنوبی هم خین و غ استفاده میکنیم که همین گویش از زبان پشتو یعنی مرکزی جنوبی به عنوان معیار انتخاب شده، چون برای همه تقریبا قابل درک است و پشتوی معیارگونه در افغانستان پشتوی ادبی و پشتویی که در رسانه های افغانستان استفاده میشه پشتوی مرکزی جنوبی هست. اما شما میتونین طبق سلیقه خودتان هر کدام از گویش هایی را که خوش داشتین استفاده کنین. هیچ اجبار و الزامی در استفاده یک گویش نداریم. و اما یک بار دیگر حروف را میخوانم و شما بعد از من تکرار کنین تا محکمتر و قویتر یاد بگیرین انشالله. ت، دال، ر، رون، ز، ت، خین، غ. آفرین. حالا مثال هایی را که داخل کتاب آورده شده یک بار با هم میخوانیم تا بیشتر و بهتر تفهیم شود. لطفاً بعد از من تکرار کنید. ت مانند ټولګی، ټولګی به معنای صنف. څ مانند څپلۍ، څپلۍ به معنای چپلی. ځ مانند ځنګل، ځنګل به معنای جنگل. ډ مانند ډنډ، ډنډ به معنای حوض. ر مانند روند، روند به معنای نابینا. غ مانند غلی، ژلی، ژاله. خین مانند ښکلا، ښکلا زیبایی، مقبولی. رون مانند پارنه، پارنه به معنای ورق و یا صفحه. خب دوستان عزیز، درس سوم درس بسیار مهمی است. لطفاً یک بار حروف خاص را برام کامنت کنین. اگر گوشی موبایلتان قابلیت پشتیبانی زبان پشتو را نداره، از گوگل پلی لطفاً کیورد زبان پشتو را دانلود کنین و اگر میخواین وارد چینل تلگرام پشتو با علی شوین، در اونجا من براتون یک کیورد بسیار خوب میگذارم. لطفاً یک بار این کار را انجام بدین. میدانم کمی سخت است اما اقدام کنین. برای یادگیری باید کمی تلاش داشته باشین، کمی زحمت بکشین. و اما اگر سوالی داشتین در هر درس، در هر ویدیو، میتونین در بخش کامنت از من بپرسین و من حتما جوابتان را میدم. امیدوار هستم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر این ویدیو را دوست داشتین لطفاً لایک کنین و اگر میخواین زبان پشتو را یاد بگیرین چینل ما را سابسکرایب کنین و برای حمایت از ما لایک کنین و برای ما کامنت های زیبا بگذارید. که دا ویدیو مو خوښ شوه نو لایک کړئ او زموږ د چینل غړي شئ. تر راتلونکي درس پورې د خدای پامان.